به نام خالق هستی، انسان در جستجوی معنا، فصل اول، پارت 4. من تا زمانی که کاپوی گروهم نیازی به درد و دل با من داشت از این برنامه ها آسوده بودم. جای تضمین شده افتخاری من در کنار او بود، اما این رفاقت امتیاز دیگری نیز داشت. من هم مانند همه زندانیان از آماس پادرد می کشیدم. پاهایم به حدی ورم کرده بود و پوست پایم آنچنان کشیده می شد که به سختی می توانستم زانوهایم را حرکت دهم. برای اینکه بتوانم با پاهای آماس کرده کفشهایم را بپوشم، ناچار بودم بند کفشهایم را نبندم. اگر جورابی می داشتم هم نمی توانستم بپوشم، چون کفشهایم به پایم نمی رفت. از این رو پاهای من که نیمی از آن برهنه بود همواره خیس و کفشهایم نیز پر از برف بود که صد البته پاهایم همواره سرمازده و متورم بود و به این ترتیب هر گامی که برمی داشتم دردناک بود. در راهپیمایی های دراز کفشهایم پوشیده از برف می شد. در نتیجه زندانیان مرتب می لغزیدند و افرادی که در پشت سر آنان در حرکت بودند روی هم می افتادند. آن وقت این ستون گوشتی تنها برای یک لحظه و نه بیشتر از حرکت باز می ایستاد. در چنین مواردی نگهبان درنگ نمی کرد و با قنداق تفنگ خود ضرباتی به پیکر زندانیان وارد می آورد و آنان را برمی خیزاند. طبیعی است کسانی که جایشان در جلوی صف بود کمتر مجبور بودند از حرکت بایستند و در نتیجه نیازی نبود برای رسیدن به صف با پاهای دردناک بدوند. باز هم من خوشوقت بودم به علت اینکه پزشک ویژه عالی جناب کاپو شده بودم. در ابتدای صف و با گام‌های آرام حرکت می‌کردم. ضمناً خیالم جمع بود که کاپوی من به خاطر خدمتی که در حقش به جای می آورم به هنگام تقسیم سوپ نهار وقتی نوبت به من می رسد چمچمه را به ته دیگ می زند و مقداری نخود هم در کاسه هم می ریخت. این کاپو که پیشتر افسر ارتش بود حتی آنقدر شهامت به خرج میداد که در گوشه سر کارگر که میانه هم با او شکراب بود زمزمه میکرد که من کارگر استثنایی خوبی هستم. درست است که این تعریف ها دستم را نمی گرفت، اما به هر حال زندگی مرا نجات میداد. یکی از چند موردی بود که جانم را نجات میداد. روز بعد از مشاجره من با سرکارگر مرا پنهانی برای کار به گروه دیگری فرستاد. سرکارگرانی هم بودند که با ما همدردی می کردند و تلاش می کردند دست کم در محیط کار تسهیلاتی برای ما فراهم آورند. با این حال آنان نیز هماره یادآوری می کردند که یک کارگر عادی در مدت کمتر چندین برابر ما کار انجام می دادند. اما آیا آنان می دانستند که سهمیه نان کارگر عادی دیگر روزی 300 گرم نبود که غالباً ما کمتر از این مقدار را دریافت می داشتیم و روزی نیم لیتر سوپ بسیار رقیق نمی خوردند که کارگران عادی نیز چنان فشار روانی که ما بدان محکوم بودیم نبودند که از خانواده های من خبری دریافت نمی کردیم. خانواده هایی که یا به اردوگاه های دیگری فرستاده شده یا بیدرنگ به اتاقهای گاز روانه شده بودند که کارگران عادی مرتباً هر روز و هر ساعت تهدید به مرگ نمی شدند. من حتی یک بار به خود جرأت دادم و به یک سرکارگر گفتم اگر شما هم در همان مدت زمان کوتاهی که من راهسازی را یاد گرفتم جراحی مغز را یاد گرفتید احترام فراوانی برایتان قائل می شدم. سرکارگر با شنیدن این حرف پوزخندی زد. بی احساسی که مهمترین نشانه مرضی مرحله دوم بود، مکانیسم ضروری دفاع از خود به شمار می رفته. رفته رفته واقعیت سست می شد
و همه تلاش ها و همه عواطف و هیجان ها روی یک مسئله دور میزد: حفظ جان و حفظ سایر دوستان. شامگاهان وقتی زندانیان چنان گله از محل کار به اردوگاه بازگردانده می شدند، شنیده می شد که می گویند خب یک روز دیگر هم گذشت. به خوبی می توان پی برد آنچنان فشاری که با نیاز دائم به تلاش برای زنده ماندن همراه بود موجب می گردید وضع روحی زندانیان به سطح پایینی افت کند. چند نفر از همکاران من در اردوگاه که آموزش و زمینه‌ای در روانکاوی داشتند، اغلب از واپس روی در میان زندانیان اردوگاه سخن می گفتند. واپس روی به معنای بازگشت به یک نوع زندگی ذهنی ابتدایی است. در چنین مرحله‌ای زندانی آرزوها و خواسته هایش را در خواب می بیند. زندانیان اغلب چه نوع خوابهایی می دیدند؟ نان، شیرینی، سیگار و حمام گرم. خوبی را به خواب می دیدند، چون این آرزوها در عالم بیداری برآورده نمی شد. از این رو به شکل رویا تظاهر می کرد. اینکه آیا دیدن این خوابها مفید بود یا نه بحث دیگری است. زندانی باید پس از بیدار شدن با واقعیت زندگی اردوگاهی و تضاد وحشتناک آن را با توهمات و هذیانات رویارویی می‌گرداند. هرگز فراموش نمی‌کنم که چگونه یک شب با غرغر یکی از زندانیان از خواب جستم. او به شدت دست و پا می‌زد و گویا دچار کابوس وحشتناکی شده بود. از آنجا که هماره به ویژه نسبت به کسانی که خوابهای ترسناک می‌دیدند یا هذیان می‌گفتند حس ترحم داشتم. خواستم مرد بیچاره را از خواب بیدار کنم، اما ناگهان دستم را که میرفت او را تکان دهم پس کشیدم، چون از عملی که میخواستم انجام دهم وحشت کردم و در آن لحظه به این حقیقت رسیدم که هیچ خوابی هرچند هولناک نمیتواند به تلخی و گزندگی واقعیت زندگی اردوگاهی پیرامون ما باشد و من ناآگاهانه میخواستم او را به آن زندگی بازگردانم. طبیعی بود که به علت غذای ناکافی که از نظر کیفیت و کمیت صفر بود و زندانیان از آن رنج می بردند، آرزوی یک غذای خوب غریزه ابتدایی اصلی شده بود که ذهن زندانیان را هماره مشغول می داشت. حال بیایید با هم به دیدار زندانیانی برویم که در حال کار کردن هستند، به هم نزدیکند و اتفاقاً کسی هم مراقب آنان نیست. بیدرنگ در زمینه مواد غذایی شروع به گپ زدن می کردند. یک زندانی از دیگری که داخل گودال کار می کرد می پرسید غذای دلخواهش چیست و پس از آن دستور غذاهایی را که می توانستند بپزند با یکدیگر رد و بدل می کردند. صورت غذای روز آزادی خود را که بار دیگر گرد هم می آمدند در ذهن آماده می کردند. روزی که در آینده‌ای دور از بند رها شوند و به کاشانه های خود بازگردند. درباره غذا آنقدر به تفصیل صحبت می کردند تا اینکه ناگهان به وسیله واژه رمز یا شماره خبر دهن به دهن به ما می رسید که نگهبان سر رسید. من هماره صحبت درباره غذا را خطرناک می دانستم، زیرا اشتباه است. جهاز هاضمه خود را تا حدودی با کمیت و کیفیت بسیار پایین خو گرفته است. با مجسم کردن غذاهای خوشمزه و لذیذ تحریک کنید. گرچه این گونه صحبت‌ها همواره با یک آرامش روانی زودگذر است، اما تصوری است که از نظر جسمی بدون تردید خالی از خطر نیست. در اواخر دوره زندان جیره روزانه غذایی ما شامل سوپ بسیار رقیق و همان تکه کوچک نان پیشین بوده. علاوه بر آن جیره به اصطلاح اضافی نیز داشتیم که شامل 20 کرم
کره نباتی یا یک ورق نازک کالباس ارزان قیمت یا یک تکه کوچک پنیر یا کمی عسل غیر طبیعی یا یک قاشق مربای رقیق که نوعش روزانه تغییر می‌کرد. این نوع تغذیه از نظر کالری کاملا نابسنده بود، به ویژه که ما کار سخت بدنی هم می‌کردیم و در ضمن همواره با لباس ناکافی در معرض سرما هم بودیم. وضع بیمارانی که زیر مراقبت ویژه بودند و اجازه داشتند به جای ترک اردوگاه در بستر بمانند از این هم اسف انگیزتر بود. وقتی آخرین لایه‌های چربی بدنمان آب می‌شد و ما به شکل اسکلتی در می آمدیم که لباس ژنده به تنش کرده بودند، باید شاهد تحلیل رفتن بدنمان می بودیم. بدن ما پروتئین خود را هضم می کرد و در نتیجه ماهیچه ها ناپدید می شدند و حالا دیگر بدن نیرویی برای ایستادگی نداشت. اعضای جامعه کوچک ما یکی پس از دیگری می مردند. هر یک از ما استادانه می توانستیم بگوییم این بار نوبت کیست و این شتر کی در خانه خودمان خواهد خوابید. با آن همه مرگ و میری که شاهدش بودیم، دیگر علائم مرگ را به خوبی می شناختیم. پیشبینی های ما کاملا دقیق بود. در گوش یکدیگر زمزمه می کردیم او دیری نخواهد پایید یا حالا نوبت اوست و شب هنگام که طبق برنامه روزانه شپش های خود را می جستیم و تن عریانمان را می دیدیم فکر می کردیم که چه بر سرمان آمده است. آیا این بدن که جسدی بیش نیست بدن ماست؟ ما دیگر چیزی جز مشتی از یک توده عظیم گوشت انسانی نیستیم. توده عظیم پشت سیم‌های خاردار که در کلبه‌های گله‌وار جا داده شده ایم. توده‌ای که هر روز بخشی از آن می‌پوسد و فاسد می‌شود، زیرا دیگر جان ندارد. پیش از این یادآور شدیم که چگونه به خوراک و غذاهای دلخواه اندیشیدن خوروار مغز زندانیان را آزار می‌داد و این کار اجتناب ناپذیر بود. این فکر ذهن آگاه هر زندانی را در هر لحظه ای از بیگاریش اشغال می‌کرد. شاید بتوانید پی ببرید که حتی نیرومندترین ما نیز در حسرت روزی بودیم که بار دیگر غذای نسبتاً خوبی بخوریم و این اشتیاق در واقع به خاطر خود خوراک نبود، بلکه برای روزی بود که آن زندگی بشری در آن به چیزی جز غذا نمی اندیشیدیم از هم فرو بپاشد. کسانی که چنین مراحلی را تجربه نکرده اند مشکل بتوانند آن تعارض ذهنی را که ناپدید کننده روح است و تضادهای نیروی اراده مردی را که گرسنگی را تجربه کرده است مجسم کنند. آنان همچنین هرگز درک نخواهند کرد معنای تنها ایستادن و کندن گودال و گوش به صوت اعلام ساعت 9:30 یا 10 صبح داشتن چیست. ما تنها نیم ساعت استراحت داشتیم و در این ساعت جیره نان ما را توزیع می کردند، در صورتی که اصلا نانی وجود می داشت. آنان به کرات از سرکارگر راجع به چگونگی رفتار ما می‌پرسیدند و ما مرتباً ساعت را می‌پرسیدیم و با دلگرمی تکه نانمان را در جیب پالتو لمس می‌کردیم. ابتدا آن را چنان چیز گرانبهایی با انگشتان سرمازده و بدون دستکش در دست می‌گرفتیم و بعد تکه‌ای از آن را می‌کندیم و به دهانمان می‌گذاشتیم و سرانجام با آخرین ذره نیروی اراده باز هم آن را در جیب می‌گذاردیم و با خود پیمان می‌بستیم که تا شامگاه آن را نگه داریم. آیا کسی می‌تواند به معنای همه آنچه یادآور شدم پی ببرد؟ به نظر من که اصلاً در مخیله من نمی‌گنجه. من به عنوان یه انسان، به عنوان کسی که در این کره خاکی دارم زندگی میکنم، نظر شخصی منه، اصلا همچین شرایطی رو نمیتونم درک کنم، چرا که هیچ وقت در این شرایط قرار نگرفتم. اما میتونم اینو بفهمم که چقدر الان خوشبختم.
چقدر الان با خوشبختی دارم زندگی میکنم که در این شرایط نیستم و به طبع شرایطم خیلی بهتر از اون شرایطیه که اونا داشتن. ما در مورد با معنا یا بی معنا بودن شیوه های ویژه هایی که برای یک بار خوردن و یا کم کم خوردن آن یک تکه نان ناچیز صحبت می کردیم. این نانی بود که در اواخر دوره زندان و تنها روزی یک بار به ما داده می شد. در میان زندانیان دو نوع طرز فکر وجود داشت. یکی خوردن جیره نان در همان لحظه نخست که این کار دو امتیاز داشت. هم زندانی درد گرسنگی را دست کم یک بار در روز برای مدتی کوتاه تسکین میداد و هم اینکه به این شکل آن را از دستبرد احتمالی و یا کمبود جیره حفظ می کرد. دیگر اینکه گروهی جیره خود را تقسیم می کردند و به دفعات می خوردند و دلایل مختلفی هم ارائه می دادند که من سرانجام به صف آنان پیوستم. وحشتناکترین لحظه ها در 24 ساعت زندگی اردوگاهی ساعت بیداری بود، زیرا خواب ما در سپیده دم گرگ و میش با نواختن 3 سوت پاره می کردند. ما را بیرحمانه از خواب زاییده از خستگی مفرط و رویاهای شیرین جدا می کردند و در این زمان بود که باید با کفش‌های خیس خود که به ندرت می توانستیم پاهای دردناک و آماس کرده خود را در آن فرو ببریم کشمکش کنیم. البته قرولندهای معمول و قرقرهایی هم شنیده می شد که ناشی از بستن کفش با سیم به جای بند کفش بود. یک روز صبح صدای گریه کسی را شنیدم که او را به عنوان آدم شجاع و با وقاری می شناختم. این مرد چنان کودکانه می گریست، زیرا پس از کشمکش فراوان با کفشهایش که برایش کوچک شده بود و نمی توانست پاهای آماس کرده اش را در آن بگنجاند، مجبور شده بود با پاهای برهنه در برف راه برود. من در چنین لحظات وحشتناکی کمی آرامش می یافتم. جیره نانم را از جیب در می آوردم و با اشتهای فراوان از ذراتش لذت می جستم. بدن، تغذیه و پیوسته به غذای مختلف اندیشیدن احتمالاً روشن می کند که چرا معمولاً اشتهای جنسی در ما از بین رفته بود. به جز اثرات نخستین ضربه روحی، این تنها تفسیری بود که روانشناس باید در اردوگاه‌های مردانه در مورد این پدیده که برعکس همه تأسیساتی که اعضای آن را مردان تشکیل می‌دادند، مانند ارتش، انحراف جنسی در اردوگاه کار اجباری کم بود، توجه می‌کرد. زندانی حتی در خواب هم توجهی به مسائل جنسی نداشت، در حالی که احساسات ناکام مانده و عالی او در عالم خواب تجلی می کرد. اکثر زندانیان با غوطه‌ور شدن در یک زندگی بدوی و تلاش در رهایی جانشان نسبت به هر چیزی که با این هدف پیوندی نداشت بی توجه بودند و این نشان میداد که چگونه از احساسات و عواطف تهی شدند. من این مسئله را در انتقالم از آشویست به اردوگاهی وابسته به داخاوا دریافتم. ترنی که ما را می برد حامل 2000 زندانی بود. این ترن از وین می گذشت. نیمه شب بود که از یکی از ایستگاه‌های قطار وین می گذشتیم. ترن از خیابانی می گذشت که من سالهای بسیاری از زندگیم را در واقع تا پیش از اینکه به اسارت گرفته شوم در آنجا سپری کرده بودم. در کوپه ما که دارای 2 روزنه کوچک میله‌دار بود 50 تن زندانی جا داده شده بود، در حالی که یک گروه تنها برای چنباتمه زدن روی کف کوپه جا داشتند. بقیه که مجبور بودند ساعتها بایستند کنار آن روزنه جمع شدند. کسانی که گرد پنجره بودند روی پنجه پا سرک می کشیدند و من هم با نیم نگاهی همراه با ترس از لابلای سر همه به زادگاهم نگاه می کردم.
از آنجا که فکر می کردم قطار ما به سوی متوازن در حرکت بود و بیش از 1 یا 2 هفته از عمرمان باقی نبود. بیشتر احساس مرگ می کردیم تا زندگی. یک احساس غریزی در درونم بود که فکر می کردم من خیابانها، میدانها و خانه‌های دوران کودکیم را با دیدگان یک مرده‌ای که از جهان دیگری بازگشته نگاه می کنم. من شهر را مثل یک شهر جن زده می دیدم. پس از ساعتها تأخیر ترن ایستگاه را ترک کرد و اینجا بود که خیابان را دیدم. خیابان خودمان را. جوانانی که سالها زندگی اردوگاهی را پشت سر گذارده بودند و چنین سفری برایشان رویداد بزرگی به شمار می رفت. با عشق از روزنه به خیابانها خیره شده بودند. به آنان التماس می کردیم و به هم سلولی هایمان تمنا می کردیم بگذاریم جلوی روزنه بایستیم و تنها یک لحظه شهر را نگاه کنیم. تلاش می کردیم به آنان بفهمانیم که در آن لحظه نگاه کردن از آن روزنه برایم چه معنایی دارد. تقاضایم را با بی‌ادبی و ریشخند پاسخ دادند. می‌خواهی بگویی همه عمرت را در اینجا گذرانده ای؟ خب پس دیدنی ها را به اندازه کافی دیده ای. معمولاً در اردوگاه یک نوع خمودی فرهنگی مشاهده می‌شد. در این زمینه ابتداد و استثناء وجود داشت. سیاست و دین. تقریباً می‌توانم بگویم همه در اردوگاه پیوسته سخن از سیاست می‌رفت. به طور عمده بحث‌ها بر پایه شایعات بود. شایعه از گوشه‌ای درز می‌کرد و به سرعت در سراسر اردوگاه ریشه می‌دواند. معمولاً شایعاتی که در زمینه وضعیت ارتش رواج می‌یافت ضد و نقیض بود. این گونه شایعات به سرعت یکی پس از دیگری گل می‌کرد و در ذهن همه زندانیان موجب جنگ اعصاب می‌شد. بسیاری مواقع امید زندانیان درباره پایان سریع جنگ که از سوی افراد خوشبین شایع شده بود مبدل به ناامیدی میشد. برخی از زندانیان دیگر امیدی نداشتند و این بیماران خوشبین بودند که روی اعصاب آدم چنگ میانداختند. علایق مذهبی زندانیان که با سرعت جان می گرفت نشانی از صمیمیت آنان داشت که در تصور نمی گنجید. ژرفا و نیروی مذهبی اغلب تازه واردان را به شگفتی وامی داشت. آنچه که در این رابطه سخت انسان را زیر تأثیر قرار میداد دعاها و مراسم مذهبی بود که زندانیان از خود ابداع کرده بودند و در گوشه کلبه‌ای یا در تاریکی کامیون قفل شده ویژه چهارپایان که ما را از محل کار دور افتاده‌ای خسته و گرسنه در حالی که در جامعه های ژنده خود منجمد شده بودیم به اردوگاه باز می‌گرداند، به جایی می‌آورد. در زمستان و بهار سال 1945 تیفوس شایع شد و تقریباً همه زندانیان به این بیماری مبتلا شدند. درصد مرگ و میر افراد ضعیف که باید تا آنجا که توان داشتند به کار خود ادامه می‌دادند بالا بود. جایی که بیماران را بستری کرده بودند نامناسب بود. نه دارویی وجود داشت و نه مراقبتی. پاره‌ای از نشانه‌های بیماری بسیار ناخوشایند بود. بی اشتهایی غیر قابل کنترل حتی نسبت به مقدار ناچیز غذا که خطر دیگری برای زندگیش به شمار می‌رفت و حمله‌های وحشتناک سرسام و هذیان از آن جمله بودند. بدترین مورد هذیان دامنگیر یکی از دوستانم شد که فکر می‌کرد در حال مرگ است و می‌خواست دعا بخواند، اما در آن حال نمی‌توانست واژه‌های مناسب دعا را بیابد. من و بسیاری دیگر از زندانیان می‌کوشیدیم برای اینکه دچار سرسام نشویم بیشتر شب را بیدار بمانیم. ساعتها تلاش می‌کردم تا بتوانم سخنرانی‌هایی را در ذهن خود آماده کنم. سرانجام آغاز به نوشتن کتابی کردم که در اتاق گندزدایی آشویتز گم کرده بودم. این بار واژه‌های کلیدی را به شیوه کوتاه نویسی و روی پاره کاغذی نوشتم.
که گهگاهی هم جلسات بحث علمی در اردوگاه تشکیل می شد. یک بار شاهد چیزی بودم که هرگز در زندگی عادی و با اینکه به علایق حرفه‌ایم نزدیک بود ندیده بودم و این یک جلسه اظهار روح بود. سرپرست پزشکان اردوگاه که می‌دانست تخصصم روانپزشکی است و خود یکی از زندانیان بود، از من هم دعوت کرده بود در این جلسه حضور یابم. این جلسه در اتاق کوچک خصوصی او در بخش بیماران بستری تشکیل می‌شد. تعداد کمی گرد آمده بودند که در میان آنان برخلاف قانون افسری هم از بخش بهداری دیده میشد. در اینجا مردی با خواندن دعا شروع به اظهار روح کرد. منشی اردوگاه بدون اینکه خیال نوشتن داشته باشد روی زمین نشسته بود و یک برگ کاغذ سفید هم برابرش بود. 10 دقیقه بعد پس از اینکه جلسه به علت اینکه رابط نتوانست با روح ارتباط برقرار کند، مداد منشی به آرامی خطوطی روی کاغذ رسم کرد که به روشنی واژه و خوانده میشد. گفته شد که منشی هرگز لاتین نیاموخته بود و همچنین هرگز پیش از آن واژه‌های واو ویزست را که به معنای وای بر مغلوب است را نشنیده بود. به عقیده من او باید یک بار این واژه‌ها را پیشتر شنیده باشد و اکنون بدون اینکه به یاد بیاورد به روح ضمیر ناخودآگاه او بازگشته بود. این جلسه چند ماه پیش از آزادی ما و در پایان جنگ تشکیل شد. با وجود اینکه ما در اردوگاه کار اجباری محکوم به یک زندگی ذهنی و جسمی بدوی بودیم، امکان این بود که در ژرفای زندگی معنوی نیز غوطه‌ور شدیم. شاید افراد حساسی که به یک زندگی روشنفکرانه پرباری عادت کرده بودند، پیشتر از دیگران رنج می‌بردند. این عده اغلب ساختمان بدنی ظریفی داشتند، اما کمتر از دیگران به زندگی درونی آنان آسیب رسید. آنان می توانستند از محیط وحشتناک به زندگی درونی پربار خود و به آزادی معنوی بازگردند. تنها به همین دلیل است که می توان پی به این راز آشکار برد که اغلب دیده می شد عده‌ای از زندانیان ضعیف و ناتوان بهتر از کسانی که نیرومند بودند در برابر زندگی اردوگاهی دوام می آوردند. برای اینکه مسئله برای خودم روشن شود، ناچارم به تجارب شخصی خود بازگردم. بگذارید برایتان بازگو کنم که در آن سحرگاهان گرگومیش که ناچار بودم پیاده به سوی محل کارمان بروم چه اتفاقی افتاد. فرمان قدمرو با فریاد فرمانده صادر می شد. گروه قدمرو، چپ 2 3 4، چپ 2 3 4، چپ 2 3 4. نفر اول حرکت، چپ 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 چپ. کلاه‌ها برداشته. هنوز هم این واژه‌ها در گوش من زنگ می‌زند. وقتی فرمان کلاه‌ها برداشته داده شد، ما از دروازه اردوگاه گذشتیم و نوارافکن‌های چرخان روی ما می‌چرخید. بیچاره کسی که به علت سرما پیش از اینکه اجازه داده شود کلاهمان را بر سر بگذاریم، کلاهش را روی گوش‌هایش کشیده بود. ما در تاریکی در امتداد جاده‌ای که از اردوگاه منشعب می‌شد روی سنگ‌های بزرگ سکندری می‌رفتیم و توی گودال‌های بزرگ می‌لغزیدیم. نگهبانانی که ما را همراهی می‌کردند سرمان فریاد می‌زدند و با قنداق تفنگ ما را به پیش می‌راندند. کسانی که پاهایشان آماس کرده بود و نمی توانستند درست راه بروند بازوی رفیق خود را می گرفتند. هیچ سخنی شنیده نمی شد، زیرا سوز سرما حالی برای حرف زدن باقی نمی گذاشت.
مردی که کنار من بود دهانش را در یقه‌اش که بالا کشیده بود فرو برده و ناگهان در گوشم زمزمه کرد: اگر همسران ما را در این وضع می دیدند، امیدوارم وضع آنان در اردوگاهشان بهتر از ما باشد و از بلایی که بر سر ما می آید خبر نداشته باشند. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.